نگام کن دارم با تف میزنم پس فطرت اون بالا ها نشستی میشه واسه کسر شنگ که دو کلم جواب راست بدی به نسل من که خودت خوب میدونی ناراضی از دستتن. آره یه عمره که جوونا رو کردی دست به سر داری میزنی تو سرشون با قانونای عصر سنگ. خونه این ملت رو کردین که شیشه بگه بات کار دارم بگه جلوم واسه مثل مرد. آره تا کسی حرف زدین توی سرش زندگی کردیم همه تو 30 سال ترس گذاشتین بین زن و مرد دیوار و مرز. آب و خاک و نفت داره میره به باد که تو هر سال بری حج بکنه تیم سال خرج. دلم گرفته آره بذار بگم بدجوری میگیره این دل بی ساب درد وقتی میرم تو فکر که توی 8 سال جنگ چند تا جوون به اسم تو جونشو ایثار کرد. بیا بام یه نگاه بنداز زیر پوست شهر ببین چند نفر میذارن سر به زمین گشت شب. این همه کارتون خوابو که میشن یه گوش جمع یا ببین چند تا بچه بی سرپرست باید پشت چراغ سبز گل به دست کشتشن. این شهر پر از زن دختر جوونی که دارن میفروشن تنشونو به خاطر نون شب. پلیس هم این وسط بی نصیب نمیمونه و چند تا رم میذاره کنار واسه تو یه خیر سر. ببین چند تا جوون شدن با مواد خراب عمر و زندگیشونو دادین با دوا به باد. حیف که هیچ کدوم ندارید یه کلام سواد وگرنه نمیشدن زن و مرد از هم سوا. میگی نه یه نگاه بنداز به آمار طلاق تا جم خوردیم کردین حلال و حرام با دشنه و شلاق دادین جواب سلام. حرفم از شماست به اصطلاح برادران که انداختین گردن خیلی یا تناب دار. این بساط دیگه جمع کنید بس شهر این نسل منه که جلوتون این بار بسته صد محکم تر ازم میشه واساده مثل سنگ و خشم 30 سال ریخته تو خودش دست کماره. این دفعه دیگه جدی شوخی نیست پس بفهم خوب نگاه کنین نسل منه که جلوت واساده مرد و زنن که دادن دست به دست هم. فرو میرین تا گردن تو لجن مثل سگ این شکایت نیست به این میگن اعلان جنگ.